ببینید این به طور کلی من این رو به شما عرض بکنم، این نتیجه مطالعات فراوان و مشاهده تجربیات خودمون و تجربیات دیگرانه. من عرض میکنم سیاست و قدرت در غرب، در دولت‌های غربی اهم از آمریکا و اروپا، هم ظالمه، هم زورگوست، هم بی‌منطقه، هم زیاده خواهه. اینه، هیچ منطقی سرشون نمیشه. اینها با منطق واقعا در باطن سیاستمداران غربی آدم‌هایی هستند به معنای واقعی کلمه وحشی. تعجب نکنید. بله، کت و شلوار میپوشن، کراوات میبندن، ادکلون میزنن، کیف سامسونه دستشون میگیرن، اما وحشیان. عملاً کارهای وحشی. شما ملاحظه کنید تو همین قضیه اخیر نیوزیلند، کشتار مسلمانان، خب 2 مسجد، یه نفری وارد میشه 10 نفر رو به رگبار میبنده، بیش از 50 نفر اونها رو به قتل میرسانه، شهید میکنه. خب این اسمش تروریسم نیست؟ اروپایی ها نه سیاستمدارانشون نه مطبوعاتشون حاضر نشدند نام حرکت تروریستی روی این کار بگذارن. گفتن حرکت مسلحانه. این حرکت مسلحانه است، پس تروریسم چیه؟ هر جایی که یک حرکتی بر علیه یک فرد حتی انجام بگیرد که مورد علاقه اونهاست، اونجا تروریسم و حقوق بشر و همه چی ردیف میشوند برای مقابله. اما اینجا به این وضوح نمیگه این حرکت تروریست. اینا اینجوری هن. اینجا مرکز مقاومت است.